سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. سرگذشت امروز از طرف دوست خوبمون فرید جون برامون فرستاده شده. فرید جون میگن پدر و مادرم چند سالیه که از هم طلاق عاطفی گرفتن و به گفته خودشون تنها به خاطر من بوده که زندگی مشترکشون رو ادامه میدادن. هر شب صدای جنگ و دعوای پدر و مادرم تا چند تا خونه اون طرف در میرفت. این بی محبتی های پدر و مادرم و فضای سردی که تو خونمون حاکم بود، تنها دلخوشیم حمید دوست برادرم بود. برادرم و حمید 3 سالی ازم بزرگتر بودن و از بچگی با هم بزرگ شده بودیم و صمیمیت خاصی بینمون بود. برای درس خوندن من و برادرم میرفتیم خونه حمید، چون مادر حمید معلم بود و حسابی با همون کار میکرد و کمکمون میکرد. چند سالی کار من و برادرم همین بود، تا اینکه چند سالی که گذشت به دانشگاه رفتیم. بعد از اتمام دانشگاهمون حمید و برادرم به سربازی رفتن. بعد از سربازیشون حمید به خواستگاریم اومد و منم که حسابی دوستش داشتم سریع قبول کردم. البته یه جورایی همه میدونستن که من و حمید همدیگر رو دوست داریم و هیچ حرفی باقی نمیمونه، چون اسم من و حمید از همون بچگی روی هم بود. اون زمان که حمید از سربازی برگشته بود، پدرش رفته بود و دست حمید رو تو اداره ثبت احوال بند کرده بود و حمید اونجا مشغول به کار شده بود. بعد از عروسیمون، چون خودم خیلی دوست داشتم برم سر کار و یه جایی مشغول به کار بشم، با اینکه حمید مخالف کار کردنم بود، ولی به نظرم احترام گذاشت و منم رفتم تو همون اداره و مشغول به کار شدم. 4-5 سالی به همین منوال گذشت و من و حمید یه زندگی عاشقانه ای داشتیم. اما تنها چیزی که اذیتم میکرد محمد، پسردایی حمید بود. محمد خیلی سعی میکرد که با هم صمیمی‌تر بشه و رابطه برقرار کنه. یه زمانایی که میرفتیم خونه پدر و مادر حمید تا بهشون سر بزنیم، محمد اینا میومدن. من سعی میکردم که هر طوری شده ازش دوری کنم و رو در رو نشم. محمد متأهل بود و 3 تا بچه داشت، ولی اصلا دست از کارهای زشتش بر نداشته بود و هیچ مسئولیتی نسبت به زن و بچه هاش نداشت. یه روز که دیدم ول کنم نیست و با اخلاقش آزارم میده، بهش گفتم محمد، تو نمیخوای دست از این کارات برداری؟ گفت اگه تو به خانوادت علاقه نداری، من برعکس تو عاشق شوهر و زندگیمم. اما هرچی میگفتم اصلا گوشش بدهکار نبود و همونطور به رفتاراش ادامه میداد، تا اینکه وقتی دیدم هیچ مدل دست از کاراش بر نمیداره، تصمیم گرفتم برم و جریان رو به محمد بگم. من خوب میدونستم که حمید خیلی حساسه، روی اینجور مسائل حسابی غیرتی میشه. زودتر از اینام از ترس اینکه غیرتی بشه میترسیدم که بهش بگم، ولی حالا دیگه نمیشد این مسخره بازی های محمد رو پنهان کرد. اول ازش قول گرفتم که یه موضوع مهمی رو میخوام بهت بگم، ولی نباید حساسیت به خرج بدی و بحث و دعوا راه بیاندازی. حمیدم بهم قول داد که خیلی منطقی برخورد کنه. منم که یه جورایی خاطر جمع شده بودم، یه سری از حرفا رو بهش زدم، ولی بازم ترسیدم که همه جریان رو بهش بگم. فقط کلیت ماجرا رو بهش گفتم و یه سری حرفایی رو که محمد بهم زده بود رو سانسور کردم. حمیدم چون بهم مطمئن بود، با اینکه حسابی عصبی شده بود، ولی حرفی بهم نزد و یه جورایی درکم کرد. از اون روز به بعد دیگه حرفی از محمد و کاراش نمیشد، ولی نمیدونم حمید چی کار کرد که از اون روز به بعد دیگه محمد رفتارش رو کنار گذاشته بود و کاری به کارم نداشت، تا اینکه یه مدت گذشت و اون روز شوم رسید.
یه روز که دیگه شب شده بود و آخرای شب بود، هرچی که به حمید زنگ می‌زدم جوابمو نمیداد. هیچ جوره بهش دسترسی نداشتم. یه چند ساعتی که گذشت و حسابی استرس گرفته بودم، زنگ در خونه زده شد. منم همین جوری که با خودم غرغر می‌کردم و میگفتم حمید، تازه فهمیدم که چقدر بی‌مسئولیتی. نباید از خودت یه خبری بهم میدادی. من که از نگرانی جون به لب شدم. همین که به در خونه رسیدم و در رو باز کردم، با دیدن پدر شوهرم خشکم زد. پدر شوهرم با صورتی برافروخته و پف کرده پشت در بود. یه لحظه ته دلم خالی شد. گفتم چی شده آقا جون؟ اونم با یه مقدمه چینی گفت نترس دخترم، چیزی نیست. برا حمید اتفاقی افتاده، اومدم که تو رو ببرم خونه خودمون که تنها نباشی. بازم گفتم چی شده آقا جون؟ تو رو خدا بگین، مردم از استرس. گفت حمید تو راه خونه بوده که تصادف کرده، الانم بیمارستانه، نگران نباش چیزی نیست. سری برگشتم داخل خونه و لباسامو پوشیدم و با یه حال زار سوار ماشین پدر شوهرم شدم که بریم سمت بیمارستان. ماشین که راه افتاد و هنوز به سر کوچه نرسیده بودیم، از چشمای قرمز و رنگ پریده پدر شوهرم فهمیدم باید اتفاق خیلی بدی افتاده باشه که هنوز پدر شوهرم به من چیزی نگفته. ازش پرسیدم آقا جون، شما حمیدو دیدین؟ حالش چطور بود؟ وقتی این حرفو زدم، پدر شوهرم که سعی میکرد خیلی آروم و یواش یواش منو آماده کنه تا همه ماجرا رو برام بگه، گفت حمید وقتی داشته میرفته سر یه زمینی که اون زمین رو کارشناسی کنه، وسط راه ماشینش ترمز خالی میکنه و چون از راه کمربندی میرفته با یه تریلی تصادف میکنه و در جا از دنیا میره و هممونو تنها میذاره. غم از دست دادن حمید به قدری برام سنگین تموم شده بود که مدام حالت تهوع و سرگیجه داشتم که همه شک کرده بودن که نکنه باردار باشم. اون اوایل هیچ کس فکرشم نمی کرد که شاید این تصادف یه تصادف عمدی باشه و کسی ماشین حمید رو دستکاری کرده باشه. 1.5 سال از نبودن حمید گذشت. من سعی می کردم که برم سر کار و خودم رو درگیر کار کنم که مشغول باشم، کمتر به اون اتفاق تلخ و وحشتناک فکر کنم. وقتی یاد ماشین حمید می افتادم که چطور حمیدم رو تیکه تیکه کرده بود، قلبم از جا کنده می شد. بعد از رفتن حمید چند ماهی که گذشت، دوباره محمد شروع کرد به همون رفتار و حرکاتی که قبلا انجام میداد. البته بعد از اینکه جریان رو به حمید گفته بودم، حمید برام یه شماره جدید گرفته بود و خطم رو عوض کرده بود، ولی نمیدونم محمد چطوری شماره جدیدم رو پیدا کرده بود و گاهی به هم زنگ و پیام میداد، گاهی هم که جوابش رو نمیدادم می اومد دم در خونه. محمد به قدر این کاراشو ادامه داده بود که باعث شده بود زنش متوجه بشه و بهش شک کرده بود. یه روز رفته بود سر گوشی محمد و تمام پیام ها و تماس هایی رو که با من گرفته بود رو پیدا کرده بود. البته من از اون اولم که پیام میداد اصلا جوابش رو نمیدادم، ولی خب زنش پیش خودش فکر کرده بود که محمد جواب پیام های منو که دادم پاک کرده و فقط پیام های خودش باقی مونده. اون روز که پیام ها رو دیده بود، یک سره اومد سر کار منو جلوی همه همکارام و جلوی رئیسم چنان آبروریزی درست کرد و حرفای ناجوری به هم میزد که من اصلا زبونم بند اومده بود و نمیدونستم باید چی بگم. فقط بهش میگفتم به خدا اشتباه میکنی، من اصلا جواب پیاماشو نمیدادم، ولی شوهرت دائم مزاحم من میشد. ولی هیچ فایده ای نداشت. فقط بلند بلند فریاد میزد که خجالت نمیکشی؟ خوبه تازه 1 ساله که حمید مرده، تو که همش ادعای عشق و عاشقی داشتی به این زودی عشقت رو فراموش کردی.
تو حیا نداری که با اینکه ما فامیل بودیم و میدونستی محمد زن و بچه داره، بازم اومدی و روی خرابه خونه من خونه ساختی؟ حالا که انقدر بی حیا بودی و من برات مهم نبودم، حداقل به این 3 تا بچه‌ش رحم میکردی. اون روز به قدری آبروم رفت و حالم بد شد که اصلا روم نمیشد تو صورت همکارام نگاه کنم. چند دقیقه‌ای که هرچی خواست و هرچی سر زبونش اومد به من گفت، بالاخره رفت. وقتی که رفتم و یه زنگ به محمد زدم و هرچی از دهنم در اومد بهش گفتم چی شده و چه اتفاقی افتاده. ولی محمد میگفت بی خبره. به هم میگفت تو بگو چه اتفاقی افتاده. به خدا من بی خبرم. منم جریان رو بهش گفتم که زنت اومده و تو محل کارم آبرومو برده و مقصرش تویی. بعدم بدون اینکه منتظر جوابی از محمد بمونم گوشی رو قطع کردم. 1 ماهی که از اون جریان گذشت متوجه می شدم که تمام نگاه ها و برخوردهای همکارام و حتی رئیسم با هم تغییر کرده بود. نگاه های سنگین همکارام جوری آزارم میداد که پیش خودم قسم خوردم که کاری کنم که از کار اون روزی که با هم کرد پشیمون بشه. چون بعدها فهمیدم اون روز که از محل کارم رفته مستقیم رفته بود خونه پدر شوهر و مادر شوهرم و جریان رو به اونام گفته بود. بعد از اینکه از این جریان ها با خبر شدم تصمیم گرفتم انتقامم رو با گرفتن شوهرش ازش بگیرم. به خاطر همین شروع کردم به ناز و عشوه اومدن و ارتباط گرفتن با محمد. البته این کار خیلی برام سخت نبود، چون محمد واقعا منو دوست داشت و مدت‌ها بود که آرزوی رابطه داشتن با منو داشت. یه مدت که باهاش ارتباط داشتم میگو اگه قبول کنی که با هم ازدواج کنی، من زنمو طلاق میدم و باهات ازدواج میکنم. من که دیگه به آرزوم رسیده بودم و یه جورایی داشتم انتقامم رو ازش میگرفتم. خیلی خوشحال بودم. حدود 1 سالی بود که با محمد صیغه شده بودم و محرم شده بودیم. زنشم خبر داشت و هیچ کاری از دستش بر نمی اومد بکنه. حتی گاهی اوقات به خاطر اینکه بیشتر آزارش بدم از رابطه خودم و محمد فیلم و عکس می گرفتم و براش می فرستادم که ببینه شوهرش با من رابطه داره. اونم فقط گریه می کرد و می گفت تو رو خدا اگر به من رحم نمی کنی و ازم کینه داری به خاطر این 3 تا بچه کوتاه بیا و بی خیال محمد شو. منم رک و پوسکنده بهش گفتم حالا دیگه خیلی دیر شده. یادته اون روز تو محل کارم چقدر التماست کردم که آبرومو نبر؟ من با شوهرت هیچ رابطه ای نداشتم و اون شوهر تو بود که مزاحمم میشد. حالا کار ما برگشت و جای ما عوض شد. حالا نوبت توئه که به من التماس کنی. یه مدت که از رابطه من و محمد میگذشت، یه شب نمیدونم چی شد که محمد همینطور که منو تو آغوشش گرفته بود و حسابی از حال طبیعی بیرون اومده بود گفت ای کاش زودتر تو رو برا خودم کرده بودم و زودتر کاری میکردم که تو فقط برا خودم باشی. وقتی این حرفو زد جرقه‌ای تو ذهنم زده شد که نکنه محمد با اون اتفاقی که برا حمیدم افتاده دست داشته باشه و اون حادثه اتفاقی نبوده باشه. از اون شب این جرقه باعث شد که هر بار یه طوری بحث رو جلو بکشم که ببینم رابطه محمد با اون حادثه چی بوده. ولی هر بار شروع می کردم به سوال کردن محمد یه جورایی از جواب دادن تفره می رفت. ولی همین تفره رفتنشم باعث شده بود که شک منو بیشتر می کرد. یه شب تصمیم گرفتم که کاری کنم که از حالت طبیعی بیرون بیاد تا بتونم هر طوری شده اون جریان رو جلو بکشم و از موضوع با خبر بشم. به خاطر همین یه شب به برادرم زنگ زدم و گفتم یه شیشه نوشیدنی برام بخر. وقتی برادرم جریان رو ازم پرسید منم براش گفتم که احتمال میدم که محمد
یه نقشی با اون حادثه‌ای که برا حمید افتاده داشته باشه. باید بفهمم که جریان چیه، ولی هیچ مدل زیر بار نمیره که برام چیزی بگه. منم تصمیم گرفتم که با این کاری کنم که تو حال خودش نباشه که بتونم سوال پیچش کنم. برادرم با شنیدن حرفام قبول کرد که برام تهیه کنه. اون شب حسابی به خودم رسیدم و میز مزه رو چیدم و منتظر رسیدن محمد شدم. بعدم با هر ترفندی بود اونو به خوردش دادم و بعدم حرفایی رو ازش شنیدم که مدتها بود منتظر شنیدنش بودم. ولی اصلا برام قابل تحمل نبود که محمد تمام این نقشه ها رو کشیده بود و باعث اون تصادف هولناک شده بود. وقتی محمد جریان رو برام گفت و خوابید، سریع سوار ماشین شدم و به سمت خونه پدر شوهر و مادر شوهرم رفتم. ساعت نزدیک 2 شب بود که رسیدم. وقتی رسیدم و در زدم، پدر شوهرم هراسون در رو باز کرد. وقتی منو با اون حال و هراسون پشت در دید، سریع منو برد داخل. اصلا زبونم بند اومده بود و نمیتونستم جریان رو براشون توضیح بدم. به هر صورتی بود، یکم که نشستم و حالم بهتر شد، تمام اتفاقاتی که تو اون مدت افتاده بود و جریان دستکاری شدن ماشین توسط محمد رو براشون توضیح دادم. پدر شوهر و مادر شوهرم شوک شده بودن. چند دقیقه ای که گذشت، پدر شوهرم گفت میدونی محمد الان کجاست؟ گفتم تو خونه منه، خوابه. گفت نباید بذاریم قصر در بره، باید هر طوری شده اونو تحویل پلیس بدیم. بعدم سری لباساشو پوشید و همگی به سمت خونمون به راه افتادیم. وقتی رسیدیم، محمد که بی حال و منگ روی تخت افتاده بود رو پدر شوهرم حسابی از خجالتش در اومد. بعدم دست و پاشو بست و به پلیس زنگ زد. وقتی که پلیس اومد، اونو به اداره پلیس بردن. اول خیلی سرسخت انکار کرد، ولی وقتی دید فایده ای نداره و مقاومتاش بیفایده است، از یه جایی به بعد مجبور شد که اعتراف کنه. بعد از اعتراف کردنش بازداشت شد. پدر شوهر و مادر شوهرم از دادگاه حکم اشد مجازات رو برای محمد خواستن. محمد بعد از گذشته چند ماه قصاص شد و همینطور که باعث شده بود عشق منو ازم بگیره و یه زن جوون رو تنها و بیکس کنه، حالا بازم کارما به خودش و خونوادش برگشت و با قصاص شدنش زن و بچه هاش به روزگار من دچار شدن و یه جورایی به سزای عملش رسید. بعد از این جریان دوباره رابطه پدر شوهر و مادر شوهرم با هم خوب شد و ازم تشکر میکردن که نذاشتم خونه حمید پایمال بشه و روی زمین بمونه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت تلخ دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. اگر شما هم خواستین سرگذشت و تجربه خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم. خدا یار و نگهدار شما عزیزان.